اینترنت که قطع میشه اولین چیزیه که حس میکنی چیه؟ کلافگی، عصبانیت یا فقط یه صفحه لود نشده؟ اما پشت در قطعی اینترنت یه تصمیم بزرگ خوابیده. تصمیمی که فقط فنی نیست، سیاسی، اقتصاده و گاهی خیلی ترسناکتر از چیزیه که فکرشو میکنی. اول یه چیز رو روشن کنیم. قطعی اینترنت همیشه به معنی خراب شدن کابل یا سرور نیست. خیلی وقتا اینترنت عمدن محدود یا قطع میشه، یا سرعتش کم میشه، یا بعضی سایت ها بسته میشن، یا فقط شبکه‌های اجتماعی از کار میافتن. همه اینها اسمش یه چیزه، کنترل دسترسی. مهمترین دلیل قطعی اینترنت کنترل اطلاعاته. اینترنت آزاد یعنی خبر سریع پخش میشه، ویدیوها دیده میشن، صداها شنیده میشن و وقتی اطلاعات آزاد باشه مردم آگاه تر میشن. برای بعضی حکومت‌ها آگاهی مردم خطره. پس ساده ترین راهش چیه؟ کند کردن، محدود کردن یا قطع کاملش؟ خیلی از قطعی‌ها در زمانهای خاصی اتفاق می‌افتند. اعتراضات، ناآرامی‌ها یا بحران‌های اجتماعی. در این شرایط اینترنت یک ابزار قدرتمنده. ابزاری برای هماهنگی، اطلاع رسانی و دیده شدن. و بعضی دولت‌ها ترجیح میدن به جای حل مسئله ارتباط رو قطع کنن. اما همه چیز سیاسی نیست. گاهی قطعی اینترنت دلایل اقتصادی داره. حمایت از پلتفرم‌های داخلی، کنترل بازار تبلیغات یا انحصار اطلاعات. وقتی دسترسی محدود میشه، انتخاب‌ها هم محدود میشن و این برای بعضی‌ها سود داره. قطعی اینترنت فقط یک مشکل فنی نیست. کسب و کارها ضرر میکنن، دانشجوها از درس و کارشون میمونن و ارتباط خانواده ها قطع میشه. اما مهمتر از همه، اعتماد آسیب میبینه، اعتماد بین مردم و سیستم. اینترنت فقط یک ابزار نیست. اینترنت یعنی ارتباط، آگاهی و صدا. حالا سوال اینه، اینترنت آزاد خطرناکه یا مردمی که آگاه میشن؟ نظرت رو بنویس و اگه فکر میکنی این موضوع مهمه، این ویدیو رو به بقیه هم نشون بده. برای دیدن ویدیوهای بیشتر چنل رو سابسکرایب کن و این ویدیو رو لایک کن.